بس بابا کجا موند؟ بهش زنگ زده بودن الان میاد. عمه هنوز وقت نمازتون نشده؟ واضح بگو که میخوای از اتاقت بیرونم کنی دیگه. ای بابا. مامان بزرگ شما خیلی بانمکینم. دلم براتون تنگ شده بود. خودتون میبارین و میدیزین ها؟ نه خیر پسرم، من خوب میشناسمش، از ذره وجودش با خبرم. نه عمه، چون میدونم همیشه وضو میگیرین و منتظر اذان هستین، واسه همین بهتون گفتم. ماشاءالله. نماز من که همیشه سر وقتش و دیرم نمیشه. خب من برم دیگه وضومو بگیرم. خیلی خوب، بیایم من میرسونم. زنده باشی پسرم، زنده باشی. بریم میرسونم. نه خیر پسرم، خودم میتونم. باشه، مراقب خودتون باشی. مامان دوست داشتنی خودم. چرا گریه میکنی همسه؟ مرد که گریه نمیکنه. خیلی دلم براتون تنگ شده بود مامان. زندگی من، همه سرمایه من، خوشبختی من به تو بستگی داره. شما خوب میدونین هر چقدر دنیا پیشرفت کنه مامان، تلفنی حرف بزنیم یا تصویری هم دیگه رو ببینیم، این احساسو نمیشه پیدا کرد مامان. پسر باهوشی مثل تو انشالله این رو هم ممکن میکنه. همه جا زمین خداست، اما خونه خدا آدم، شهر خدا آدم، مردم خدا آدم یه چیز دیگه است مامان. میتونی این سورپرایزت خیلی خوشحالم کرد. سمین کجاست؟ سمین الان باید اومده باشه، حتما اومده. میرم ببینم. نه شما بشینین، من خودم میرمش. من دوست دارم. نه خیر، اینم نه. مامان هیچ کدوم این لباسا قشنگ نیست. دخترم این چطور ممکنه؟ همشونو با سلیقه خودت گرفتی. شما نمیفهمین مامان، اصلا از این سورپرایز خوشم نیومد. حالا با این قیافم چطور همسر رو ببینم؟ دختر واسه همین این ماسکو برات آوردم. این دستورالعمل مخصوص مامان بزرگته. دخترم معجزه میکنه تا توی 2 دقیقه صورتت درخشان میشه. دختر من که کم خوشگل نیست. کم خوشگلم؟ چرا زیاد خوشگل نیستم؟ دخترم چت شده، قبلا که همچین طرز فکری نداشتی. دختر من اینقدر خاصه که اگه ساده هم باشه خوشگل به نظر میاد. چرا این دختر خاص نیومده با پسر عموی مسافرش احوال پرسی کنه؟ خیلی بد. سلام دوست من. سلام حمزه. من لباسامو عوض کنم میام. باشه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.